منت خدای را عزوجل که طاعتش موجب قربت است و شکر بندرش مزید نعمت. هر نفسی که فرو می رود ممد حیات است و چون برمی آید مفرح ذات. پس در هر نفسی دو نعمت موجود است و بر هر نعمتی شکری واجب. از دست و زبان که برآید کز عهده شکرش به در آید. اعملوا آل داوودا شکرا و قلیل من عبادی الشکور. بنده همان به که ز تقصیر خویش عذر به درگاه خدای آورد، ورنه سزاوار خداوندیش کس نتواند که به جای آورد. باران رحمت بی حسابش همه را رسیده و خوان نعمت بی دریغش همه جا کشیده. پرده ناموس بندگان به گناه فاحش ندرد و وظیفه روزی به خطای منکر نبرد. ای کریمی که از خزانه غیب گبر و ترسا و وظیفه خورداری. دوستان را کجا کنی محروم تو که با دشمن این نظر داری. فراش باد صبا را گفته تا فرش زمردی بگسترد و دایه ابر بهاری را فرموده تا بنات نبات در مهد زمین بپرورد. درختان را به خلعت نوروزی قبای سبز ورق در بر گرفته و اطفال شاخ را به قدوم موسم ربیع کلاه شکوفه بر سر نهاده. عصاره نالی به قدرت او شهد فایق شده و تخم خرمایی به ترتیبش نخل باسق گشته. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند تا تو نانی به کف آری و به غفلت مخوری. همه از بهر تو سرگشته و فرمان بردار، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. در خبر است که سرور کائنات و مفخر موجودات و رحمت عالمیان و صفوت آدمیان تطمع دور زمان محمد مصطفی شفیع و مطاع و نبی و کریم، قسیم و جسیم و نسیم و وسیم. چه غم دیوار امت را که دارد چون تو پشتیبان، چه باک از موج بحر آن را که باشد نوح کشتیبان. بلغ العلا بکماله کشفت دجی بحماله حسنت جمیع خصاله صلی الله علیه و آله. هرگاه که یکی از بندگان گنهکار پریشان روزگار دست انابت به امید اجابت به درگاه حق جل و علا بردارد، ایزد تعالی در وی نظر نکند، بازش بخواند، باز اعراض کند، بازش به تضرع و زاری بخواند. حق سبحانه و تعالی فرمایند یا ملائکتی قد استحییت من عبدی و لیس له غیری فقط غفرت له. دعوتش را اجابت کردم و حاجتش برآوردم که بسیاری دعا و زاری بنده همی شرم دارم. کرم ببین و لطف پروردگار، گنه بنده کرده و او شرمسار.
عاکفان کعبه جلالش به تقصیر، عبارت معترف که ما عبدنا لها، واصفان حیل جمال به تحیر المعصوب ما عرفناک حق معرفتک. گر کسی وصف او از من پرسد، بیدل از بی نشان چه گوید باز. عاشقان کشتگان معشوقند، بر نیاید ز کشتگان آواز. یکی از صاحب دلان سر به جیب مراقبت فرو برده و در بحر مکاشفت مستغرق شده، حالی از این معامله باز آمد. یکی از دوستان گفت از این بوستان که بودی، ما را چه تحفه کرامت کردی؟ گفت به خاطر داشتم که چون به درخت گل رسم، دامنی پر کنم هدیه اصحاب را. چون برسیدم بوی گل چنان مستم کرد که دامنم از دست برفت. ای مرغ سحر عشق ز پروانه بیاموز، کان سوخته را جان شد و آواز نیامد. این مدعیان در طلبش بی خبرانند، کان را که خبر شد خبری باز نیامد. ای برتر از خیال و قیاس و گمان و وهم، وز هرچه گفتند و شنیده ایم و خوانده ایم، مجلس تمام گشت و به آخر رسید عمر، ما همچنان در اول وصف تو مانده ایم.